बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमदे द पार्क फैमिली पिकनिक است کدی فیملی استرالین ملبورن مو یک درس شروع کرده بودی درباره مهدویت، درباره امام زمان علیه السلام. بسیار امپورتنت موضوع است، بسیار مهم موضوع است که ما باید طرفشی توجه بدی. درباره امام زمان علیه السلام، درباره آقای خود، درباره مولای خود و بسیار مهم موضوع است که ما درباره‌شی باید سوچ کنیم، معلومات حاصل کنیم درباره هیستوری امام زمان علیه السلام، درباره ظهور، درباره علامات امام زمان علیه السلام، درباره غیبت امام زمان